توی مسئله یک وزنه 100 کیلوگرمی داریم که توسط 3 تا قرقره و 3 تا کابل به یک موتور متصل هست. صورت سوال میگه که اگر سرعت کابل 1 که به موتور متصل هست 200 میلیمتر بر ثانیه باشه و همینطور در هر ثانیه مقدار این سرعت 500 میلیمتر بر ثانیه اضافه بشه، یعنی شتاب برابر با 500 میلیمتر بر ثانیه هست، مقدار کشش رو در هر 3 تا کابل حساب کنید و از وزن پولی ها هم صرف نظر کنید. خب ابتدا رابطه کابل ها رو می نویسم. برای اینکه رابطه کابل ها رو بنویسیم من نقاط رو اسم گذاری می کنم. این نقطه رو اسم گذاری می کنیم آ، این نقطه یا این قرقره، این پولی که میتونه حرکت بکنه رو اسم گذاری میکنیم B و اینجا رو هم اسم گذاری میکنم C. خب کابل 1 رو اگر بخوام براش طولش رو بنویسم، طول کابل 1 میشه فاصله این قسمت یعنی HA، پس L1 برابر هست با HA به اضافه این قسمت که اسمش رو میگذارم HB، ضمناً یه HB هم از این سمت دارم، پس به اضافه 2 تا HB به اضافه 2 تا HB و به اضافه یه C1 هم میکنم، چون یه عدد ثابت هم اضافه میکنیم برای به خاطر اینکه این فواصل بعضی قسمتاش ثابت هست. حالا این C1 میتونه مثبت یا منفی باشه، پس به اضافه C1 این میشه طول کابل 1. طول کابل 2 رو بنویسم L2، طول کابل 2 برابر میشه با خب میشه این فاصله یعنی HC به اضافه این فاصله میشه HC منهای HB، یعنی HC منهای HB این فاصله رو به من میده. پس میذارم به اضافه HC منهای HB یه عدد ثابت هم اضافه میکنم بهش. طول کابل 3 هم که ثابت هست کلا. خب میتونم از این دوتا رابطه مشتق بگیرم. از رابطه اول اگر مشتق بگیرم، خب طول کابل که ثابت میذارم 0 برابر با به جای HA میذارم VA به اضافه 2 تا VB، C1 هم عدد ثابت هست. اگر مجدد مشتق بگیرم رابطه شتاب به دست میاد، میشه AA به اضافه 2 تا AB. برای کابل 2 هم به همین ترتیب اگر مشتق بگیرم 0 برابر هست با 2 تا VC، 2 تا C داریم، 2 تا HC داریم، 2 تا VC منهای VB. اگر مجدد مشتق بگیرم میشه 2 تا AC منهای AB. پس رابطه های بین شتاب و سرعت ها رو برای پولی ها مشخص کردم. خب ما الان توی این مسئله داریم که نقطه آ شتاب نیم متر بر ثانیه 500 میلیمتر یا نیم متر بر ثانیه داره. پس میذارم آ برابر هست با نیم متر بر ثانیه. خب اگر آ برابر هست با نیم متر بر ثانیه میتونم مقدار آی بی رو از این رابطه به دست بیارم. پس مقدار آی بی میشه منهای 1/2 ضرب در نیم، پس میشه منهای ممیز 25 صدم متر بر مجذور ثانیه. این هم مجذور ثانیه هست، این مقدار آی بی. خب مقدار آی بی رو دارم، میتونم از این رابطه مقدار آی سی رو هم به دست بیارم. مقدار آی سی میشه نصف آی بی، آی بی میره سمت دیگه تقسیم بر 2 میشه، پس میتونم مقدار آی سی رو هم از این رابطه به دست بیارم. آی سی مقدارش میشه منهای ممیز 125 متر بر مجذور ثانیه. خب این مقادیر شتاب های نقطه آ، نقطه بی و نقطه C. خب حالا برای این وزنه من یک رابطه تعادلی میتونم بنویسم. این وزنه یه نیروی 100 کیلوگرمی رو به پایین داره، 100 ضرب در 9 ممیز 8 و یک نیروی T3 رو به بالا داره. خب و ضمناً این وزنه شتابی برابر با شتاب نقطه C خواهد داشت. نقطه C شتاب منهای ممیز 225 هزارم داره، پس میتونم رابطه تعادل رو براش بنویسم. مینویسم سیگما F برابر با MA. خب رو به بالا نیروی T
TSC رو دارم، میذارم TSC رو به بالا، منهای با رو به پایین، مقدار 100 ضرب در 9 / 81 رو دارم و این برابر هست با مقدار جرم که هست 100 کیلوگرم ضرب در مقدار شتاب ضرب در منهای ممیز 125,000. خب میتونم از این رابطه مقدار TSC رو به دست بیارم. کششی که توی کابل C هست برابر میشه با 993 ممیز نیم. 993 ممیز نیم میشه مقدار کشش داخل کابل. خب حالا میتونم برای پولی C تعادل بنویسم. پولی C رو اگر بخوام تعادل بنویسم، پولی C یک نیروی T3 رو به پایین داره و 2 تا نیروی کابل 2 رو به بالا داره، یعنی 2 تا T2 اینجا هست، یه T2 این سمت و یه T2 سمت دیگه. پس میتونم بگم T3 برابر هست با 2 تا T2. خب اگر T3 رو داشته باشیم 993 و نیم، پس T2 میشه نصف این مقدار. پس T2 مقدارش میشه 496 ممیز 7. 496 ممیز 7 نصف 993 بنویسم که مشخص باشه. 993 و نیم تقسیم بر 2 میشه 496 ممیز 7. همینجور میتونم این تعادل رو برای پولی B یا پولی وسطی بنویسم. برای پولی وسط به چه شکلی هست؟ یک نیروی T2 رو به پایین داریم و 2 تا نیرو هم رو به بالا که اسمش رو بگذارم T1. خب مقدار T2 هم برابر هست با 2 تا T1. پس T1 میشه نصف T2 رو قبلا به دست آوردیم، میشه 496 ممیز 7 تقسیم بر 2. مقدار T1 هم میشه 298 ممیز 38 نیوتن. این هم مقدار نیروی T1. پس نیرو در کابل 1، نیرو در کابل 2 و نیرو در کابل 3 یا TSC رو به دست آوردیم.